به قسمت آخر مونتاژ موتور ایویکو قدیم خوش اومدین دوستان. دیگه تو این قسمت تایم پامپ مونده که بگیم. اگه قسمت قبلی رو ندیدین حتما ببینین. یه پلیلیست جدا داریم براش. یه 6 7 تا ویدئویی هست فکر کنم راجع به مونتاژ این موتور قدیم ایویکو که میتونین ببینین و تقریبا همه چی رو داخل این پلیلیست میتونین پیدا کنین راجع به این موتور. پمپ تایم موتور ایویکو قدیمش خیلی ساده است تقریبا نسبت به ماشینای دیگه، چون فقط پمپ میشه چپ و راست بست و مشکل چندانی نداره. تایم سینی و اینا رو که قبلا گفتم، چند تا روش برای تایم گیری ایویکو هست که ساده ترینش رو من همیشه استفاده میکنم. حالا اون دو سه روش رو میگم و بعد میگم خودم هم چطوری تایم میگیرم. روی فراویل یه نشونی هست، روی فراویل یه نشونی هست و از پایین هم میتونین نگاه کنین. این سر جاش بیارین موتور رو. این روش رو خیلی سریع میگم چون اصلا استفاده نمی کنم. و در مورد بعدی ببینین این دود آخرین خانه وقتی که پایین میاد بالا و هوا تازه میخواد بره پایین، خانه یک زمان احتراقش و دو تا فیل راش آزاده و اینجوری مطمئن میشیم که تو دور درست قرار داره. الان یه مقدار برعکس به چرخه این بیاد بالا سر جاشه. ببینین کوبلینگ این رو فقط میشه چپ و راست بست. دو تا پیچه، یعنی پمپ یا اینجوری میشه بس یا اینجوری، یعنی روش دیگه ای نداره. یعنی ما تایم جلو رو درست گرفته باشیم دیگه اینجا فقط میشه پمپ دو تا پیچه دیگه. 5 6 تا پیچ نیست که بگیم تو جاهای مختلف میشه بس، یا دنده نیست بگیم خیلی حساسه. یعنی یا کوبلینگ پمپ اینجوری یا برعکس میشه بس. پس فقط دو تا رو، یعنی اگه حتی اینجا رو ندونین ببندین روشن نشد برش گردونین درست میشه. حالا که موتور سر جاشه میریم روی پمپ. این نشانگر پمپه که باز میکنیم یه فلش میاد وسط نشانگر، اینو میتونیم بذاریم و ببینید این دو تا پیچ پمپه، میتونیم چپ و راست ببندیم. این نه حتی نشان فرایویل هم لازم نیست نگاه کنین، همین که موتور رو روی قیچی بذارین و خانه یک رو اول مرحله احتراق بذارین، میتونین پیچ آلونی رو باز کنین، پمپ رو بچرخونین، پیستون این خانه یک دیده میشه از این پیچ آلونی. خیلی از پمپ ها دارن، حالا یا این سمت یا اون سمت فرقی نمیکنه. بچرخونین، پیستون که اومد بالا نزدیک تایمه. هیچ لازم نیست تایم این ایویکو رو با دقت میلیمتر بزنین، چون همینطور که گفتم فقط دو تا پیچ داره و چپ و راست میتونین بزنین. و اما روشی که خودم استفاده میکنم، ما دوستان یه ممنون که همیشه حمایت میکنین ما رو، لطف میکنین لایک کامنت و اینا میذارین. یه گروه کوچیک تلگرامی هم داریم که چند وقت پیش راجب تایم بنز توش یه بحثی بود. چند تا از دوستان مکانیکان روشایی که خودشون استفاده میکنن برای تایم گیری رو گفتن و جالب اینجا بود که اگه 5 6 تا مکانیک بودن هیچ کدومشون روششون یکی نبود. یعنی هر کی به یه روشی و یه اندازه‌ای داشت میگفت، ولی خوشبختانه ما تو ایویکو همچین مشکلی رو نداریم و کلا یک روش هست و لازم نیست دقت بالایی، چون تایم راحتی داره. تایم اصلیش داخل سینیه و فقط میمونه پامپ. و اما من چطوری تایمو میگیرم؟ حتما تو گروه تلگرامی ما عضو شین. خروسمون هم که اگه صداشو بشنوین داره میخونه روز تعطیل. خب میرسیم به روش خودم که دوستان من 99% موتور ایویکو رو به همین روش میزنم. اصلا لازم نیست دربار رو باز کنین. حالا این موتور چون باز ما این کارو کردیم، یعنی درا رو لازم نیست باز کنین. اصلا موتور کجا هست نیازی نیست که کجاه، به هیچ اهمیتی نداره. میایم اینجا و این کوبلینگ توسط یه قفل روی چی بهش میگن شفت دنده پمپ گازوئیل بسته شده. این پیچ و قفل رو میبینین ایناش، این یا باید این ور یا اون ور، فرقی نمیکنه هر جا باشه. الان ببینید این قسمت سمت بیرونه. خب و اگه الان بچرخونیم باز دوباره پیچا تو حالتی قرار بگیره که بشه راحت بس میره اون ور. پس ما الان فقط اول نگاه میکنیم این پیچ کجاست. الان این ور رو به بیرونه. حالا میریم سراغ پمپ. پمپ
این جلو پمپ دوستان تو موتورایی مثل 330 یعنی ورژن قدیم فیات اینجا چند تا خط آوانس ریتارد داشت، ولی توی 380 720 440 اینا موتورایی که نسبتا جدیدترن این خطای آوانس ریتاردش رو نداره، چون که ببینین این قاب جلوش جای پیچاش حالت کنیک داره و میتونین اینو آوانس ریتارد کنین، این 4 تا پیچ شل کنین آوانس ریتارد کنین. خیلی لازم نیست این کار بشه، یعنی شاید هر 500 تا موتوری که میبندین یکیش احتیاج به آوانس ریتارد داشته باشه. اصلا کاری به اینا نداریم، هیچ وقتم باز نمیکنیم، همیشه درسته دیگه. پمپ سازم که میفرستی سر جاش میبنده و بدون مشکل. حالا اگه اون خط آوانس ریتارد روش بود 5 تا خط یه طرف یه خط روی این در یا برعکس، دقیقی خاطرم نیست الان، اون رو برعکس اون پیچ قفل میذاریم. و حالا اگه نبود میایم جلو تو موتورهای جدید این علامت اینجا، علامت ایویکو رو، یه علامت مربعی شکل همینطور که میبینید تو ویدیو، این آرم ایویکو رو به شرطی که پمپساز این دربو درست بسته باشه، اگه برعکس بسته باشه به اشتباه میندازیم. معمولا این کارو نمیکنن چون وقتی سنبه خال میزنه پمپساز درست سر جاش میبنده، پس خیلی احتمال اینکه اشتباه کنه کمه. یه روش دیگه ای هم که من از قدیم نگاه میکردم ببینم پمپساز درست بسته یا نه، ببینید این اینجا رنگ داره، دربش هم رنگ داره. موتور ایویکو رو که تو شرکت رنگ کردن ببین یک طرفش رنگ نداره، اینجا رنگ نداره و اینجا رنگ نداره، پس درب درست بسته شده. از روی این متوجه میشم که پمپسازم درسته، همونطور که گفتم اصلا مگه اینکه اشتباه کنه پمپساز، وگرنه دربو همیشه درست میبرد. این آرم ایویکو رو ما میچرخونیم و برعکس اون پیچی که دیدین میذاریم، یعنی الان اجازه بدیم بچرخونمش. خب ما چرخوندیم و الان آرم اومده سمت سیلند و پیچ ما سمت روبروش قرار میگیره. حالا پمپ میبرم میبندم و اگه نیاز باشه اینو یه مقدار تنظیم کنم هیچ مشکلی نیست، اینو میچرخونم و درسته. همینطور که گفتم فقط 2 حالت میشه بس این دوتا پیچو، پس هیچ مشکلی نداره که حالا اینجا دقیق در نیاری، اونجا به پیچا نمیخوره. این پیچاشو پیدا کنم من، این بوشاییه که میفته اینجا، واشرم داره حتما واشر بوش، چون اگه بوشو نذارین آوانس ریتارد میشه. حالا واشراش هم گم کرده بودین از واشر آهنی استفاده کنین، مسی استفاده نکنین، یه واشر زیرش میخوره زیر این لکه. یه پیچ مخصوص هم داره که من الان اگه اشتباه نکنم پیچ مخصوصش نبسته بودن روی این موتور. میبندیم و دیگه تموم کار ما و تایمو گرفتیم. همطور که گفتم اصلا لازم نیست دقت زیادی بگین حالا چپ و راست و این ور اون ور آوانس ریتارد بشه، نه، مثل خیلی از ماشینا نیست اونجوری که گفتم. به همین راحتی تایمشو میگیریم و تمام. نکته دیگه هم دوستان نیست و ممنون که ما رو دنبال میکنین و حمایت میکنین. سوالی نظری چیزی هم بود خوشحال میشم بشنوم و مثل همیشه موفق باشین.